السلام علیکم حضرت. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. حضرت جان، سوال ما همی بود که و خشکانه الله فرزند داریم، فرزند را میخوام که همی گودکیش همی مایدکیش وجه با علم اسلام تیم یکم مدرسه ده یکم مکتبی که علم اسلامی گیرند. همی شما چی توصیه میتین؟ چی یکم؟ اگر مکتبای باشند که مانند مثلا مکتبای کشورهای مسلمان ها هم فنهای دینی دارد هم فنهای دنیوی، این خوب است. یعنی 50% فن دینی دارد، 50% فن دنیوی. حالا یک مکتب باشد در مدت 11 سال تحصیل هم قرآن حفظ میکنه، هم از علوم شریعت با خبر میشد. یعنی یک آدمی همین چقدر علمی که یک داملا دارد همین قدر علم دارد، در مدت 11 سال خیلی علم زیاد گرفتن ممکن است. میتواند هم علم دنیا گیرد اگر همین خیلی مکتب باشد، به همین خیلی مکتب سپارید. لیکن این خیلی مکتب نباشد، جستجو کنید، احتمال یافتنش هست و تاجرها میتونید همین خیلی مکتب ها کشایید. من در بعضی کشورها دیدم مکتب های خصوصی خیلی زیاد است. یعنی قانونی طرز کشادن مکتب خصوصی می آموزید. این خطاب به تاجرها هست. مکتب میکشید، بگذار مکتبی پولکی، همون تجارتی که از همون بیزنس ها میکنه، از این هم همون شاید زیادتیش که یابید. حتی بعضی کشورهای دیدم که کشادن باغچه و کشادن مکتب خصوصی بسیار تجارت خوب است، درآمدی خوب دارد، مردمش هم بای هست، میتونن به پول کلان فرزندا رو میخوانند. بنابراین شخصانی که تاجر هستید یا شخصانی که معلم هستید، مدرس هستید، میتونید با تاجرها یک جایه شما راهبریت مکتب به دوش گیرید، اونها مسئله تجارتیش به دوش گیرن، همین خیلی مکتب ها کشید تا اینکه فرزندان مسلمان ها از اون در مدت 11 سال چه خیلی که گفتیم از همین بچه هایی که در دیگر مکتب های فقط دنیوی خوندن، هم در دنیوی آنها رو زور کردن ممکن است، هم در دینی. از یک 4 سالی که یک آدم مدرسه خونده است، در مدت 11 سالی مکتب ما یک کادری بسیار عالی تیار کردن ما ممکن است اگر منهج دراسیش خوب باشد. اینه کوشش کنید. لیکن اگر نیابید فقط مکتب دنیوی باشد، در این حالت شما فرزندتون به مکتب دنیوی دهید و یک مدرس دینی به اجاره گیرید برای فرزنداتون. مثلا هر روز 1 ساعت یا 2 ساعت یا در 2 روز آمده یک بار 5 ساعت فنهای دینی درس داده میرد برای فرزنداتون. این فنها یک دیگه‌اش قوت میدهد. هر چیزی که در فنهای شیمی و فیزیکی و استرونومی و گیوگرافی و در ادبیات و در زبان و در اینجا خوان، در علم شریعت همون چیز تکرار می شود یا قوت می یابد. همین گونه عکسش. یعنی یک تاش اگر یافت شود مکتب دنیوی یافت شود، دینی رو به اجاره گیرید. دینی یافت شود دنیوی رو به اجاره گیرید. خلاصه فرزندتون از دو علم با خبر کنید. هم علم دین گیرد هم علم دنیا گیرد. خیلی لازم نیست که یک آدم قاری قرآن شده است نه معنای قرآن میداند و نه مکتب هم خواندگی نیست. از عموما حال دانشگاه های تمام دنیا به شهادت مکتب میانه قبول نمی کند. یعنی مکتب میانه اگر خوب خواند برای هر یک قاری، برای هر یک عالم اسلام فایده میدهد. بنابراین خواند. لیکن با برابر این از علم خیلی نکند که بعد اینکه مکتب تمام کرد بعد علم دینی میگیرم نگوید. علم دینی هم هر روز آموزد. اقلا 2 ساعت 3 ساعت علم دینی. ما در یک شبانه رو 24 ساعت وقت داریم. یگام کس فرزندش یک طرفه تعلیم ندهید. هم علم دینی آموزد هم علم دنیوی و هر دوش هم این وقت میرسد. 1 ساعت 2 ساعت تیک تاک بازی و اینترنت بازی میکند، استنداف بازی میکند و جای و علم آموزد. و مردم ذهنش بسیار عالی. یگان برادرای طبیب اگر باشن صحبتی ما رو گوش میکرده باشن، میگویم که همین طبیب ها خوب میشد که آیدی ضررهای بازی های کامپیوتری و بازی های تلفن برای کودکان و نگاه کردن زیاد به تلفن هم برای عصب هم برای چشم هم برای معنویات کودک چی ضرر دارد، از نگاه علمی طب خوب میشد که بیان میکرده در یگان نوارها.
علل خصوص برادرانی که کانال دارن طبیب ها. و ما انشاءالله فرصت که شد آیدی ضررهای معنوی و دینیش بیان میکنیم. فرزندان از تلفن و از کامپیوتر دور کنیتان. بله استفاده علم، استفاده موضوعهای مهم، نوارهای مهم با وقتهای مخصوص گوش کنند در نظارت شما. لیکن تلفنش در خانهش تنها نمانید که این بسیار ضررها و عاقبتهای ناخوب دارد، هم برای معنویاتش و هم برای صحتی سلامتیش و برای آیندهش.